سلام، مریم هستم با یک ویدیو دیگه از هوم زامبیان. امروز قراره یک پنت هاوس فوق لاکچری تو منطقه پرطرفدار ماسلاک رو با هم ببینیم. پس این ویدیو رو حتما دنبال کنید. نزدیکترین ویو به بوسفور رو دارید. سایز این تراس عالیه، واقعا بی‌نظیره. من عاشقش شدم. کل استانبول زیر پاتونه. تمامی پنت هاوس‌ها به صورت خام تحویل داده میشن، یعنی شما میتونید طبق سلیقه خودتون تمامی واحد رو از 0 تا 100 طراحی کنید. بریم که با هم آشپزخونه رو ببینیم. از چوب گرفته تا سنگ‌ها همگی از مواد طبیعی کار شده. 5 تکه برقی روی تمامی آشپزخونه‌ها تحویل خریدارا داده میشه که همگی از برند مرغوب زیمنس هستن. مساحت کلی این پنت هاوس 466 متره و مساحت مفیدش هم 299 متر. این پنت هاوس 3.5 خواب است. بریم که اتاق خواب‌های طبقه بالا رو با هم بررسی کنیم. تمامی اتاق خوابای این پنت هاوس مستر هستش. طراحیش مدرن و عالیه. همونطور که میبینید سرویس بهداشتی این اتاق خواب مستر که در واقع بزرگترین اتاق خواب این پنت هاوس هست پشت سر من قرار داره. شما دقیقاً از داخل حمامتون ویو بی‌نظیر بوسفور رو دارین. شامل 2 بلوک 42 طبقه با مجموع 442 واحد مسکونی که از یک خواب تا 3.5 خواب‌های پنت هاوس هستند میشه. ممنون که امروز توی این ویدیو با ما همراه بودید. برای دریافت هر گونه آفر از این پروژه و پروژه‌های دیگه توی استانبول میتونید با تیم فروش ما تماس بگیرید. یادتون نره که صفحه ما رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. تا یک ویدیو دیگه با هوم زامبیان، خدا نگهدار.